آقا توی دوتا ویدیوی قبلی، یعنی این ویدیو و این ویدیو، ما آموزش شدیم که چجوری از طریق هوش مصنوعی شما تصویر جنریت بکنید، عکس جنریت بکنید و اونا رو ببرین توی پلتفرم ادوب استوک بذارید برای فروش و در ازای هر دانلودی که میشه ادوب استوک به شما پول میده. چند روز پیش که از دوستان به اسم مهدی به من مسیج زد، گفتش که آقا من چرا دارم مانیتور نگاه میکنم، دوربین نگاه کن. به من مسیج زد که آقا من به درآمد رسیدم که هیچ، یعنی به اون مرز $25 برداشت رسیدم که هیچ، حتی اونم رد کردم و میخوام پولم وردارم. تکلیف این داستان مالیات و فرم مالیاتی و نقد کردن قضیه چجوریه که توی این ویدیو من کامل بهتون توضیح میدم. آخر ویدیو هم یه سایت خفنی میخوام بهتون معرفی کنم، برین حالشو ببرین. بچه قبل از اینکه بریم سراغ این داستان، یک مطلب خیلی مهمی رو بهتون بگم. از اونجایی که پلتفرم یوتیوب بابت ساختن این ویدیوهای آموزشی من که پدرم در میاد اینا رو میسازم عملا توفم کف دست بنده نمیندازه، بقای این کانال بسته به حمایت شما داره. میدونم لطف دارید به من، دمتونم گرم بچه، ویدیو رو لایک میکنید، کامنت میکنید، ولی حقیقتا ادامه این راه احتیاج به انگیزه برای من داره و اون چیزی نیست جز حمایت های شما عزیزان. لذا با مشورتی که با دوستان یوتیوبرم داشتم، بنابر این شد که عین یوتیوبرهای خارجی ما هم بیایم لینک دونیت بذاریم این وسط زیر همین در واقع ویدیو و همچین صفحه‌ایه که شما میتونید اگر که دوست داشتید کانال رو حمایت بکنید، چه داخل ایران باشید چه خارج ایران باشید. لینک پیپل رو هم گذاشتم اون پایین. بچه‌ها فقط دقت داشته باشید که اصلا اجباری نیست، کاملا اختیاریه. اگر دوست داشتید میتونید این کار رو بکنید. در هر صورت چه حمایت بکنید چه حمایت نکنید، همین که ویدیوی من رو میبینید و در آخر ویدیو من بوس به کله شما میچسبونم، خودش واسه من کلی حمایته. برو بریم سراغ مالیات. آقا قضیه مالیات اینجوریه که در سرزمین کفر و در سرزمین استکبار جهانی و در بلاد خارج از کشور، همه کشورها میان از شما بابت درآمدی که در سال در واقع داشتید از شما مالیات میگیرن. یعنی از شما مالیات میگیرن بابت درآمدتون، بابت خریدی هم که میکنی، یه قطری آب معدنی هم که میخری ازت مالیات میگیرن و میره این مالیات ها همه میرزه تو خندق بلای دولت. حالا توی این پلتفرم ها واسه اینکه از همه جای دنیا هستن، از آمریکا هستن، از کانادا هستن، از کره جنوبی هستن، از گینه بیساو هستن، از سر قبر من هستن، از همه جای دنیا دارن کار میکنن و از اونجایی که در واقع استکبار جهانی همیشه فرض رو بر این میذاره که شما راست میگی مگر اینکه خلافش ثابت بشه، عین ایران خودمون از شما سوال میکنه، میگه شما آیا شهروند آمریکایی هستی؟ و شما میگی نه نیستم. میگن خیلی خوب پس بیا برو رد کارت، اصلا لازم نیست مالیات بدی. گرفتی چی شد؟ حالا این وسط ما که یک قشر بلا تکلیفی هستیم، در واقع اگر که بخوان چوب دو سرگوهی رو بخوان با رسم شکل نشون بدن، ما رو نشون میدن که ما نه اینوری هستیم نه اونوری هستیم، این به نفع ما تموم میشه. خب یعنی ما داریم با آی پی آلمان کار میکنیم، شهروند آمریکا نیستیم، ولی در ایران میخوایم پولمون رو نقد بکنیم. این حاصل داستانه. بچه‌ها من پروفایل مهدی رو اول نشونتون بدم. ببینید این پروفایل مهدیه، کارهای خیلی خفنی رو رفته درست کرده، جنریت کرده با هوش مصنوعی. حالا نمیدونم با چه هوش مصنوعی کار کرده ولی کاراش خیلی باحاله. آپلود این هم نمونه کارهاشه بچه، شما ببینین علامت دلار، ماشین جوجه است، یه خانم خیلی خوشگلیه که امیدوارم مجرد باشه، نمیدونم، و تصاویر دیگه ای. حالا بریم تو پیج من. این پیج منه بچه، من کلن اویلیبل بالانسم اینجا، اویلیبل ارنینگم $30 شده الان. $30 الان میتونم پولم رو بردارم. بریم با همدیگه این $30 رو کش کنیم، نقد کنیم. بچه یه مطلبی رو بهتون بگم، پیشنهاد نمی کنم که وقتی به $30 $35 رسیدین پولتون رو وردارین. اگر داخل ایران حساب پیپل دارید، یعنی خریدید یک حساب پیپلی رو از مثلا همین سایت های ایرانی که حساب پیپل میفروشن، که بخرید. اگه نه، اگه دوستی خارج از کشور دارین که پیپل داره، میتونید پیپل اونو بدید، پول بریزه به پیپل اون و مثلا توی ایران برین از عمه خاله عموی کسی بگین که به شما پولتون رو بدن، مثلا $500
اون دوستمون میره تو حسابش، $500 شما میری اینجا تحویل میگیری میذاری کف جیبت. خب حالا من پیشنهاد میکنم که به این پوله که اینجا جمع میشه دست نزنید، بذارید به یک رقم توپلی برسه، $1000، $700، $800، بعد برید از یکی از همین سایت های ایرانی یه دونه اکانت پیپل بخرید. نمیدونم 2-3 میلیون هم هستش فکر کنم، تو ویدیو قبلی گفتم. برید بخرید، اکانت پیپلتون رو بزنید، از طریق همون سایت ها میتونید بعد پولتون رو نقد بکنید و به حساب ایران خودتون واریز بکنید. حالا بریم جلوتر، فرم مالیاتی رو بپیچونیم و پولمون رو در واقع بزنیم به پیپلمون. خب بچه خیلی راحته، میایم اینجا روی این Available Earning کلیک میکنیم، این سمت راست نوشته پیاوت چقدر؟ $30. من روی این کلیک میکنم، اینجا همون داستان است، میگه که Are you US tax resident؟ میگه آیا تو شهروند آمریکایی هستین؟ که خدا رو شکر نیستیم، یعنی به زورم بخوان ما رو ببرن بچپونن وسط نیویورک ما نمیریم. و ما میزنیم اینجا که نو، اینو تیک میزنیم، نو I am not US tax resident. میگه که خیلی خوب باشه، دمت هم گرم. حالا چجوری میخوای، با چه متدی میخوای پولتو ورداری؟ ما میزنیم پیپل، از طریق پیپل. اون دوتا بالایی مال حسابای بانکی هن، سایت های واسطه هن که شما باید حساب بانکیتون رو اد بکنید. یه نکته هم بگم بچه، میتونید از اینها هم استفاده بکنید. یعنی مثلا میتونید یه اکانت توی پایونیر بسازید، حساب بانکی یک دوستی چیزی خارج از کشور داشته باشید و وصل کنید بهش و از این طریق نقد بکنید، که راحت ترینش همین پیپله. میزنیم پیپل، نکست رو میزنیم، میگه که ایمیل پیپل چیه. پیپل بچه از طریق ایمیل کار میکنه دیگه. خب حالا من الان ایمیل پیپلم رو وارد میکنم. ایمیلم چیه؟ jahansouz.ca@gmail.com. بچه اگه خواستین پیپل واسه من پول بزنین به این آدرس ایمیل بزنین، jahansouz.ca@gmail.com. خب دبل چک میکنیم، مطمئنیم که آدرس درسته و نکست رو میزنیم، کانفرم رو میزنیم، اینفورمیشن میگه فلان فلان فلان، ایمیل تو تایید میکنیم، میگی کانفرم. برو جلو ببینیم چی میشه. خب میگه your payout request has been successfully submitted. میگه بین 7 تا 10 روز کاری طول میکشه تا ما پولو برات واریز کنیم، پولو بریزیم به حساب پیپلت و اوکی. خب الان ببینید اینجا پیات من دیگه توسی شد، دیگه آبی نیست، در واقع من پولمو کشوندم بیرون. به همین راحتی بچه‌ها، به همین راحتی پولتون رو میزنه به حساب پیپلتون. چرا میگم بچه‌ها بذارین صبر بکنین، بذارین که این یه مقداری پولتون زیاد بشه بعد کش بکنین، واسه اینکه ارزش داشته باشه دیگه. این در واقع دانلود شما و درآمد شما به صورت تصاعدی میره بالا. مثلا این ماه اگه $30، ماه دیگه احتمالا میشه $60. این همجوری هی میره بالا و بالاتر. پس یک حساب پیپل هر جوری که خودتون میدونین، اگر از ایرانین، از طریق سایت های واسطه بسازید. اگرم که خارج از کشورین که راحت حساب پیپلتون رو میسازید، وصل میکنید به حساب بانکیتون و پولتون رو میگیرید و اصطلاحاً کش اوت میکنید پولتون رو. واسه بچه‌ای که ویدیو رو تا آخر دارن میبینن، اینم یک سایتیه به اسم clipdrop.co. بچه‌ها توی این سایت کارهای خیلی عجیب غریب خفنی میتونید انجام بدید. میان اینجا ساین اپ میکنید، یه دونه ایمیل، اکانت ایمیلتون رو کانکت میکنید بهش اگه جیمیل دارین، یا اینکه میتونید اکانت بسازید. حالا من معمولا اکانت نمیسازم چون پسورد یادم میره، ترجیح میدم که همون جوری بذارم. میاین اینجا ببینیم چه کاری واسمون انجام میده. سواب فیس میکنه، عکس آرنولد رو میتونی بذاری، بعد می عکس خودت هم میذاری، عکس کلتو میندازی روی اون، میری حالشو میبری. میاد یه امکانی داره که میتونید همون تکست جنریشن میتونید انجام بدین، ولی به صورت لایو میتونید این کارو بکنید. میتونید اسکیل بکنید، همجوری که میبینید تصویرتون رو بهش میدین، میخواین عکستون بزرگتر بشه، دور و برش رو خودش اتوماتیک جنریت میکنه. ریموو بک‌گراند خیلی دقیقی داره، میتونید بک‌گراندتون رو با این ریموو بکنید. اگر که دارید توی سایت رد بابل یا اینکه اینجور سایت کار میکنید، این گزینه به دردتون خیلی میخوره. خدمت عرض کنم که گزینه مورد علاقه خود من همینه. خب من میام اینجا یه عکس بهش میدم،
مثلا چه عکسی بهش بدم؟ یه عکسی همطوری مثلا پیدا میکنم بهش میدم، میاد عکس های شبیه به اون رو واسه من جنریت میکنه. مثلا بذار من عکس خودم و دودی رو بهش بدم ببینیم چی در میاره از توش. الان منو شبیه احتمالاً چنگیزخان مغول در میاره. بچه اینجا سر کار نموندین، من یه بار سر کار موندم، این داره کار میکنه، اون گوشه سوسکی یه دونه وریفای داره، اینو تیکشو بزنین که این ادامه کار رو انجام بده. و یعنی من 3 ساعت نشسته بودم منتظر تخمه میشکوندم تا این کارشو انجام بده. اینجا رو نگاه کن تو رو خدا. مثلا منم، اینم دودیه تو بغل من، دودی رو برداشته، بچه چیه این یوز پلنگه چیه این گربه وحشی ها، بعد قیافه منو چرا این شکلی کرده، هدفونمو چرا انقدر گنده کرده، بعد قیافم شبیه کی شده، خدای چقدر قیافه این آشناست، بعد دستام چرا این سوم گوسفند شده، این چه قیافه، این چه هوش مصنوعیه. ولی با نمک بچه ها میتونید تصویر بدید مثلا منظره ای چیزی. اگر یکی از بچه ها سوال پرسیده بود که مثلا من یه عکس دارم اگه بخوام مشابه اونو داشتم چیکار میتونم بکنم، این کارو میتونید بکنید، میتونید عکس منظره بدین. حالا من واسه فان و خنده عکس خودم رو دادم که یه همچین چیز شخمی درست کرد. امکانات زیادی داره بچه ها. یه امکان دیگه هم که داره، حالا بعداً شاید اصلا یه ویدیو واسش درست بکنم، یه امکان دیگه هم داره، اینه که اولا کوالیتی عکس رو میبره بالا، دوم یه امکان باحالش اینه که لایو جنریت میکنه واسهتون. خب یعنی الان اینجا رو نگاه کن، من یه پرامپتی مینویسم، همزمان که مینویسم این داره جنریت میکنه. مثلا A beautiful girl، این تیکشو بزنم اول، walking at New York Street. ببینی همون زمانی که من دارم تایپ میکنم هی این داره جنریت میکنه. اول توی مثلا جنگل بود، به من نوشتم نیویورک استریت، این اومد اینو بردش توی نیویورک. حالا یه سری لما داره، بعد خودتون دیگه باید سر کله بزنین و یادش بگیرین. حالا به من میگه که اکانتت فول شده. بچه‌ها مرسی که ویدیو رو تا آخر دیدین، دمتون گرم. کانال رو میدونم که سابسکرایب کردین، میدونم که کانال ویدیو رو لایک کردین. لایک کردن ویدیو شما باعث میشه که یوتیوب ویدیو رو به بقیه خیلی بیشتر نشون بده. اگرم دوست داشتین میتونین از طریق لینک های پیپل و لینک ریمیت که مخصوص یوتیوبرها و گیمرها هست میتونین کانال رو حمایت بکنید. فداتون بشم تا ویدیو بعدی. در واقع بوس به کله هاتون. خداحافظ.